الله. سلام علیکم. سلام. وعلیکم خوبی؟ خوبی؟ سلامتی. سلامتی یا الله. خوبی؟ چیزی بعد زمین چه کردی؟ خبر خوبی؟ خوبی سلامتی. زمین ولا چیزی گفتی زمین اینها در سر یه سال چی ما ایره میگه. حالا چیزی بعد؟ هیچ. دور هستی؟ به خدا 2 ساعت ما رو مشاهده ساعت 2 مثلا. طبعا چی خان هی بفرستن. فعلا هی میگه. رایه؟ فايس أغاني شنيش بينا ولا مثلا أغاني شيء بروس بوبي نوبي ألاقي بوبي من هو بوبي صافزن. سلاي ما هي. هو جديد شيء هو جديد أولي شيء. هاي جديد خيج ما خون كار ما كار شو؟ كارجان زمان أنا. دوباره رام يجي ميزانهم ترش الله نبي هاي نبي. أنا يكلاي نام مثلا. هذا شكون هذي هو. لو تكلم انا مسكت شكون تنمو میتونم برای چه با شهرداری صحبت کنم؟ داخل یک کار تحل کنم یا زمین درست کنید؟ کارش انجام میده کار انجام میدم خب کاری که انجام دادم بعد بیاد تا هر چیز مقدارش بسازم مقدارش من مثلا قصه بسازم تیتریه طبقه بسازم خب بخشم سیخون بخشم میسازم یعنی شریکی با شریک ها کارش هم انجام میدم تشکر اداره میشم با یعنی تو کار با شهرداری چند نوعی خود همه انجام یا هم حرفی یعنی شماره دارم علی زنگ شماره بریم دارچه در نسخه‌های که باشیم میرن دنبال دلیل در باش من انجام میدم ایشالا اگر اینطوری خود انجام بدی کماندار چون بدن حوصله ناعداسی خدمت باباش دست نکرد خدمت یا عالی و همراه نظرتونه؟ خودم از بسی در رفتم این شهرداری بود سلام علیکم تا اصلا میگم بریم یه سری زمین بزنیم اصلا یه سال شده من خیلی وقت نرفتم نامون چه برتنیم بریم معلومه الان تا مثلا چه واساده تا قبال واساده سند واساده معلومه ایدو میکنم معلومه بریم یه سری زمین بزنیم چنه نظرتونه بریم؟ بریم باش نظرتونه؟ خودم از بسی در رفتم این شهرداری بود سلام علیکم تا اصلا میگم بریم یه سری زمین بزنیم اصلا یه سال شده من خیلی وقت نرفتم نامون چه برتنیم بریم معلومه الان تا مثلا چه واساده تا قبال واساده سند واساده معلومه ایدو میکنم معلومه بریم یه سری زمین بزنیم چنه نظرتونه بریم؟ بریم باش بارون هم گیرا یعنی چه جریانی داری و کرده ایمانتون اذیتی کنه چه آتاش قدر بردن رایتون ایرون دیگه با کور عقب نشینی کنی اون طرفش کتی دهمتریه خب اون طرفش اون طرف عقب نشینش اگه درست شد به نوم درست شد نباید ما 300 زمین مثلا پیده می‌کنه رو ما 260 متر که با یو تی ام چه این سرش که 260 متر 60 ما 300 متر نه بود 260 متر زمین ده یو هم با آنها تفتیش شده داشته ما
هم 6 متره خب که پشتی 6 متره این همش هم ساخته یعنی اگه شما دوتا پلاچ یعنی یو مو بغل اگه شما دوتا باید 7 متر عقب میشید هیچی 2 متر یعنی 2 متر در 12 متر 3 متر در 12 متر عقب میشید من یه پیل زور الکی و مردم بسونم وقتی خوبه من نماره ولی یه صاحب زنی میشه مثلا مواشی سوی میشه اصلا در اصلا خوب که از بس رفتم میگم برام که همون بانگادار من اصلا نظر استم من میگم با چیزی زمین که دیگه ما استوری دارم یه سال الان ما ایره میگیم نظر سینم تو هابرین تیش من گیتسی با یه سال هی ریم هی چه مایی باید رنگی خسته و بیرین والا الان جدید چه بخوای پیش بریزی؟ نه نیدن یا بیده زمی کنه نه اینا اصلا نیگو غیر قانونی کاری کنه بیده با روستاوی دردات فرق داره نه فقط پیش تی نه نه پیش چیزه ایگه صبح شروع کنی ای سازش را داد نیدن بیده آمده های ناصوری اصلا نیش روکاش میگم بریم سر زمین یارتی اصلا کسی که اومده بود نه بود سر دستمون پیزه بود یا کار کرده بود بریم اصلا اون شامل چی من اصلا اگه سه چی بریم بریم آبره سلام بله در خدمتتون هستم خوبی؟ یالا خوبی؟ سلامتی بفرمایید چه هستم؟ خوبی؟ ممنون سلامتی آقای یا نعمت شما رو نعمت بله خوبی؟ در خدمتتون قربونت سلامت باشید نعمت چه می‌کنه خوبه؟ در خدمتتون ممنون سلامت باشید در خدمت هستم عزیزم امیر بشون این سری سوالی که پرسیدم از شما رو با بهتر بله در خدمت ما یه سال 2 سال زمین شدیم با مشکل کردیم بس قبضونیش بیرون بس الان کردنیش بیرون بله بله امروز خیلی همروچیش بشیدیم چونه زمین بله او برزاش بیان زمینش ایسته که اصلا نمعلوم اقل میشه انظام داره نه نمیست شروع چه چرده بله واسه میدیم یه پیشنهاد دیم آدم بله یک امروچی که با ریتنم کارش انجام رو از این شهرداری شهر نشان یک بار انجام رو بعد در صورتی یه طبقه شیطری تو شریش می با هم شریش می‌سازی بعد نعمت شما رو معرفی شد و یه بهتر ساشی بود اینا من نوم بلدش می‌کنم قانونی که مثلا نظر جناب آقایس زمین کو قسمت دادی زمین شهری زمین شهری چند متره 300 متر بعد چند متر الان با قلشی که انجام دادید بود چند متر؟ خب نه 260 متر یعنی ما الان میتونیم گرفتنش 260 متر مقابلش با ما میده 300 متر 260 متر دفچی شده دیگه ما حالا میشه که قلشی رو پس دارم بله خوش کار انجام ما حالا بنا انجام داریم وقتی یه تا مسافرش اون قلشی که ببینه یه تا مسافر یه تا که باید در صورتی که خب همه کارش انجام بدم پذیرش شهرداری الان نیست یا نمون کمیته کارش در صورتی که یه طرفش بسازیم با خبر تکنونی ما بهتر سری بریم خب این در اول خود زمین دای عزیز برادر ما نعمت رفیقمونه به خاطر نعمت بخیل بار محیط کنیم داخل زمین شهری
از اون موقعی که شما خرید زید تا الان فکر کنم 5 6 ماهی که خرید زید درسته؟ ما بالای یه ساله. یک ساله. یه خب سال. داخل یک سال ملک خیلی رفت بالا، مثلا زمین شهری بالا شهر بالاخره همه فهمی که حسه رشدش خوبه و زمین خیلی رفت بالا. اینا سعی کن زمین تا داشته بودی و بابت موردی که یه طبقه سازو شما سعی کن بهش بگو 2 طبقه بساز. یعنی یه طبقه قبول نه یه طبقه اصلا قبول نکن. ما باز نگیریم حالا. اون قرارداد چیزی باشه نبستیم. نه هیچ فقط در حد صحبتش دارم میزنم این سرش میذاره زمین دیگه. باش نگو که آقای حسنی مشورت داره یا شما رفیقیم همکاریم. شما اگه بترید 2 طبقه قرارداد باشه و یکی 2 طبقه سیب بسازه دست زید. که خوش همه کارش‌ها که همه کارش‌ها خوش انجام میده. بعضی شهرداریش هم با خوش چون بحث شهرداری آفرین. یه خود شرایط داره شهرداری هم گیریده و شرایطش سخته. بعضی شهرداری نمون با خوش و 2 طبقه سیب بزنه مطمئنم به نفع. 100% یعنی خوش هزینه شهرداری هم چون اینو دردسر داره شما پیدا کنون بتری با شهرداری طرف رو بوی درسته؟ بالاخره شاید با آشنا داشته بود یا هزینه داشته بود بده. ولی شما هزینه خیلی هزینه. نه هزینه من اصلا هزینه‌اش بالاه. هزینه‌اش بالاه شما هم زیر بار هزینه‌اش می‌داری داره می‌کنه. باید بدی به خوش تا اوکی که نسید ان شاء الله 2 طبقه‌اش کنه برد کنی بده یه طبقه بود به ضرر شما. یعنی تو باید 2 طبقه‌اش کنه بله 2 طبقه هر چند ساخت چی باشه. هر چی در ساخت زیر بالا تصفیهش بده. ولی 2 طبقه شما 2 طبقه اگه یه طبقه بود کاری نه. اگه یه طبقه بود شما ضرری داره. و پول اون زمین میتونم برمیاد ولی 2 طبقه بود خوبه. 2 طبقه شو اوکی کن. دست بده در. انشالله که کارت پیش بره. علامت چی کنه آدم من؟ نعمت هم مشغولم این فقط اگه بحث بیاره داخل ساخت طبقه خاص بسازید رو پروانه و کارل پروانه کارل هر طبقه امتیازات جدا گونه هر طبقه سندی جدا گونه کارهای تفکیکی پروانه هر چی داره باید سیب انجام شده با پایان کار بسون تعلیقی قربان هم با حتما راست مثلا یعنی که صبح در بسر سیب پیش نره آقا دست بده در خدمت اسرائیل قربونت برم خوشحال باش قربونت برم عزیزم خدا نگهدار سلام برس اونو والا خود باید بهتر بدونی
Viu? شو میرو تو فهم بعد دوله بتینی داشتن سانه بتینی رو میرو تو خواستم خالی میام این سلام علیکم Vamos vir de drama, vero? دیگه ابرو دیگه تا تو پات بدای که شو میرو سانه سینه دیزنه بس اینجا ما شده یا بیلا پارو ویتسه Olha, vai lá pra onde? Vai onde ela vem? Sen televizyon ne oluyor? Ha? Şöyle. Ha? Taşını. Bunu miro içine şampi. Azar yetiştim.
یه هندره داخل ماشین سمنی دیگه جا یعنی من دست نمیشه جیا آوردم ها؟ هم یه جیا خسته یا dai, per tutti i punti. Vrei ne via? Grasini gioco ne via? Massine così. Dest never minnotion. Beautiful. Oggi uno non sia. Ricorda essere Questi non si viene a بس ران هیچ فعلا الان شاید ببینید اصلا نمیدونم از این پارتی تیم نوشته بیست بود نوری پارتی کار پیشی بره مردم سیاه سالیان نمی چیز نمیشه سری واقعا اون با خیلی چیز نمیشه پروگرام چه دیسیم چه دیگه ما هست تایس آقا ماشینیش بیرون درست و بیرون که درستش شده که یه رای دارم سید اگر بتری با کنار میخوام برم دنبال کارش کردنش رو آوارز مادر نمیشه خواهم بزنم زمینم ضرر نشه ایزان ایسیری ببین الان همین یه ساعت چون بالا شهری یعنی خیلی رو باشد کاملا کار شد بشه که من هزینه‌اش هم خوب بریزم پروانه‌ش و انجیلش امتیازش و تیتری یه طبقه‌ش بسازی هندش خام سازم باید چیک بگم با یه طبقه چمه بعد نماز را یه زن ایستیدم اون با دارم سینمه چه سیز ببینم زن شماره را باش که با دو طبقه با دو طبقه اگر دوست داریم دو طبقه نه اگر بچه رو بوچ بسازی عالیه ده همان کار چند رو خیلی پیا کردم فکرم راضی بود چه خوش دبره داماد کارانشیش از نشد نمیدونم سوید نم دست کارانشیش
Kabul diye. Sağdan da geçmem. Bir part hala bir tane karşı vuralım mı? قاعد تبغى شغلتي عالية خير طبعا ما نفهم طب خير هزينة كبيرة هزينة الان بسحب والله همين كمان بيهتر سنشيكو شايف تبغى شيء كثير نظام إذا نزرق قويش. نه چه قرارداد می‌نویسم نه میگه چی نه حرفی ما بیدش چه قرارداد می‌نویسم چت بی Rakipten şuru. Rizini kazanıyorum. Şu vakit. نه لا اینه اخترن اوی والا فایو چی بی من نمی این چه هر رو کنم بریم روی رو از نه گاهی بشی قاشنا خیلی سیش بشی کنم مستند دوری مثلا الکی هم خوش شوچه بهم شنو سيجار طاوله هي ثلاثة ها بطاط ناصر شده در من هم شو خير بود می‌آوردی دانه دانه پیاپش مرسی نش درس این با Trabalhar na pousada uma. Mas já ainda vai rodar. Mas aí veio o cena para não tirar. Então não tinha pousada não mais. Já tinha ido com outros. Você agora tudo o cena nem é mesmo, nem me vai dar. Hello. Hello. Então não pode agora خیلی. Çayıyla bilirim bu. Hala benim şu tabozayı verdim. Bozayı bana sözü Hemen ne bozay. Nigay hemen iyi ya. Beş tabi hayım bir. Daha iki de ver tabi hayım. Ne ver tabi ya? Çabuk mu? Ha ben. Ne güzel. Valla sayın istedim.
خواستم نه اجازه نمیشه و آدم نمون باش باش اليوم خلينا ندور ليش كنت بار ايش بس ما هم بونوش بول وش جري يواش يواش ها تشي باید طيب ما وصل خدت إز ما نه مول من باب ما خدش شو ما خدش شو ما كتي قبلت الراجل شاي بالروم قبيو توصل شاي بالروم ها وزاد يوم ولا سنيت ما تاخذ کار بردی؟ حسین نه کاری رو اومدم کاری باكر
سنة تشبه خير. Avni sozlarimiz xaton tezroq. Mana tengana. سنة Aluminium. يصير الو بالكرة خوبی؟ چطور؟ آرمین گوش نفرش؟ آرمین استاذم ما متين نيجا وعندنا تجيب همرام به لردگون اصولا متين نه باش ازم یا سلسة يمرمون باش باز کنیم بیارم بتصير خیر روزی بر متين نه یه روزی بر متين سجينا بول هنا باش ازم یا خلاص İkisini araba değil mi? Sen arkası da sadare. شو منش لابزو Yine Kanalın سلامات sen kal. Ne benim son şu duvara zaten iyi izleno. Ben diyorum. الشرطبي ها من الشرطه هوا بارونی بیخیش بسیار روزه اگه آدمش دانش صبح بیاید نیک اول باید سنم سینین اصولونه بوده از چند پنج پنج لا أنا فاشلي دونه بعد با جرسی دو پستر اینش کن تمام اول بیتنز یه کار بیا خون دام میشه باش. خدا تزاف سلام